درود به قسمت ششم دوره آموزش بوکس خیابانی جاویدان خوش اومدید. در این قسمت به 3 حالت دفاع ضربه مشت مستقیم جاب و کراس یا ضربه مشت شماره 1 و شماره 2 میپردازیم. این 3 دفاع شامل رد کردن و مسدود کردن، اسلیپ و کند کردن هست. هر 3 تا رو در ادامه با جزئیات ریز و درشت بهتون آموزش میدم. فقط اگر به مواردی که توی قسمت‌های قبل آموزش دادم مسلط نیستید، این آموزش رو ببینید اما به تمریناتتون اضافهش نکنید. روی همون موارد قبل کار بکنید تا مسلط بشید. این آموزش رو باز هم ببینید، چند بار ببینید و بعد به تمریناتتون اضافه کنید تا بتونید به خوبی با جزئیات تمرین کنید و مسلط بشید. خیلی سریع میریم سراغ آموزش. فقط قبل از آموزش لایک کردن و نظر دادن یادتون نره. از این دوره آموزشی از ما حمایت کنید تا انرژی بگیریم و آموزش های بیشتری براتون بسازیم که بهترین نتیجه رو از این دوره بگیرید. بتونید به خوبی از خودتون دفاع کنید یا حالا هر رشته رزمی که کار میکنید توی اون نتیجه خیلی بهتری بگیرید. روی حمایتتون حساب باز میکنه. بریم سراغ آموزش. خب قبل از اینکه بریم سراغ آموزش دفاع ها، باید یه سری توضیحات در مورد دفاع کردن خدمتتون عرض کنم. در مرحله اول ما چطوری میفهمیم ضربه ای داره میاد که ما دفاع کنیم؟ با حرکت بدن مهاجم یا حریف، با آنالیز رفتار مهاجم یا حریف. ببینید وقتی یک ضربه ای به سمت ما حرکت میکنه، ما میبینیمش تا میخواد ذهنمون آگاه بشه که ما چه واکنشی نشون بدیم و اقدام بکنیم، حدوداً 500 میلی ثانیه طول میکشه. حالا برای بعضی از افراد کمتره، برای بعضی از افراد بیشتره. در صورتی که اگر یک کسی مشت زدن رو خوب یاد گرفته باشه، پا زدن رو خوب یاد گرفته باشه، میتونه حدوداً توی 300 تا 350 میلی ثانیه به ما مشت بزنه. یعنی ما قبل از اینکه بخوایم واکنشی نشون بدیم ضربه رو خوردیم. حالا اگر طرف رزمی کار باشه، اگر بوکسور باشه، این زمانی که دارم بهتون میگم کمتره. اگر حالا یه فرد معمولی باشه فقط ضربه مشت رو بلد باشه، ممکنه خورده زمانش بیشترم طول بکشه، ولی ما قبل از اینکه متوجه بشیم ضربه رو میخوریم. پس چطوری رزمی کارها توی مبارزه میتونن ضربه ها رو دفاع کنن، تشخیص بدن، جا خالی بدن و ضد حمله بزنن؟ با همین آنالیزی که خدمتتون عرض کردم. باید مهاجم یا حریف رو آنالیز کنید. اگر توی خیابون هستید، روبروی کسی قرار گرفتید، وقتی دستش رو داره مشت میکنه، لحن حرف زدنش داره تند میشه، هی داره هولتون میده، میزنه توی صورتتون و از حالا حرفای بدی استفاده میکنه، داره دعوا شدت میگیره، میخواد ضربه بزنه، یا کلا اصلا درگیری توی یک سمتی هست، در یک حالتی قرار گرفته که مثلا چند نفر دیگه درگیر هستن، دارن به قصد کشت همدیگه رو میزنن، شما میرید وارد میشید. خب دیگه معلومه شما وارد این درگیری که بشید، حالا مثلا برای کمک به دوستتون و حالا خلاص زدن اونها، مهار اونها میخوان به قصد کشت شما رو بزنن یا حالا به قصد آسیب شما رو بزنن. باید شما اقدام بکنید. این شد آنالیز. یا اینکه توی حال همین بود آنالیز دعوا بر سر یه چیزیه که میدونید زده خورد انجام میشه، شما باید سریعتر اونو بزنید و از کار بندازید. یا آماده واکنش ضربه ها، به خصوص ضربه های مشت به سر و صورت و ضربه های پا به اندام تناسلی باشید و دفاعش رو انجام بدید. حالا در آینده توضیحات بیشتری خدمتتون عرض میکنم در مورد اینکه چطوری تشخیص بدید یک شخصی میخواد به شما آسیب بزنه و بهترین عملکرد رو داشته باشید. الان دارم توضیح میدم که با مواردی که میخوام بهتون آموزش بدم بهتر بتونید کار بکنید، بهتر درک بکنید این ماجرا رو و بهتر یاد بگیرید. حالا اگر توی مبارزه باشه که دیگه مثلا ما میدونیم حریف میخواد به ما ضربه بزنه، اینجا دیگه درگیری نیست که فکر کنیم حالا 2 تا بد و بیرا داره گفته میشه و تموم میشه، یا حالا توی همون درگیری طرف رزمی کار، شما باید با توجه به حرکت بدن حریف بفهمید که میخواد ضربه بزنه یا نه. اگر سرشونه حرکت کرد یعنی قرار ضربه دست زده بشه. اگر لگن حرکت کرد پیچید یعنی قرار ضربه پا زده بشه. حالا این چیز 100% نیست، اما میتونه خیلی به ما
خیلی مواقع کمک کنه حرکت بدن حریفمون وقتی داره جابجا میشه، میچرخه، سرشونش داره میاد، اولین قسمتی که با شروع حرکت دست برای مشت زدن حرکت میکنه سرشونه است، بالا تنه است، حالت بدن آرنجه. اگر نگاهتون درست به حریفتون باشه، آنالیزش بکنید، گوش و حواستون سر جاش باشه، میتونید متوجه بشید. اگر لگن شرخ ببینید من میخوام پا بزنم، اول اینجا کجا حرکت میکنه؟ حالا به هر حالتی که میخوام بزنم ببینید اول از اینجا شروع میکنه یه شوک ریز و شما میتونید متوجه بشید و دفاع کنید. حالا این وسط یه مسئله ای هست، این که اگر طرف کار کرده باشه میاد از فینت کردن، از فریب استفاده میکنه، از ضربه های فیک، ضربه های الکی استفاده میکنه، یه ضربه جب نشون میده برای سینه، میاد رد بکنه، مثلا شما میاد رد بکنی، این ضربه اصلا شل جون نداره، ضربه میاد دست رو میکشه، ضربه دوم رو میزنه، شما گول میخوری، واکنشت اشتباهه و ضربه میخوری. اینطور موارد هم ممکنه اتفاق بیفته. حالا چیکار ما میتونیم بکنیم توی همچین موقعیتی؟ ما باید بیایم از دفاعهای ترکیبی استفاده بکنیم. دفاعهای ترکیبی یعنی چی؟ یعنی دو سه حالت دفاعی رو با هم بیایم اجرا بکنیم. یکی از حالت‌هایی که توی دفاع ما خیلی ازش استفاده می‌کنیم و به شدت کاربردی، دفاع با استفاده از جابجایی که توی قسمت‌های بد کار می‌کنیم. دلیلش هم اینه که اگر شما کند کردن، اسلیپ و مسدود سازی یا رد کردن ضربه رو به خوبی بلد باشید و بعد بیاید اینها رو با جابجایی ترکیب بکنید، خیلی بهتر میتونید دفاع بکنید. به خاطر همین گذاشتم دفاع با جابجایی رو توی قسمت بعد بهتون آموزش بدم، توی قسمت‌های بعد، که به خوبی بتونید ترکیبشون کنید و استفاده بکنید. خب بریم سراغ موضوع خودمون. گفتم باید از دفاع ترکیبی استفاده بکنید. حالا فرض کنید من دارم ضربه میزنم، میخوام ضربه فیک بزنم. اگر رضا همزمان که داره ضربه من رو رد میکنه حالا بپیچه به سمت بیرون دست من، ببینید ضربه من کشیده هم بشه، زده بشه، بهش نمیخوره. از ترکیب دو دفاع استفاده کرد. پس اینجا میتونه شانسش رو افزایش بده. ممکنه من ضربه بعدیم یه ضربه دیگه باشه، خب احتمال اصابت باز باشه، ولی باز با این کاری که ما انجام میدیم احتمالش کمتر میشه. یا نه مثلا میاد با کشیدن عقب این کار رو انجام میده، همزمان که داره رد میکنه میکشه عقب، محیط رو امن نمیکنه، برای اینکه اگر یه ضربه بعدی اومد یا اگر ضربه دست دیگرم اومد و حتی اگر نتونست با دست دیگرش دفاع کنه، یه فضایی وجود داشته باشه برای اینکه بتونه برای خودش شرایط رو مهیا بکنه که دفاع رو انجام بده، ضربه نخوره، آسیب نبینه. در ادامه به این مورد میپردازیم. توضیحش در اینجا بسته، فقط میخواستم که به خوبی درکش بکنیم. میریم سراغ دفاع اول، رد کردن ضربه. من دفاعهای مسدودسازی بوکس و بوکس خیابانی که خودم ابدا کردم رو بهتون میگم. دفاعهای بوکس یه جاهایش نمیشه ازشون استفاده کرد و ما از یه حالتایی استفاده میکنیم که توی خیابون بشه استفاده کرد، اما برای بوکس هم بهتون میگم. ببینید ما الان رضا با دستکش به مشت میزنه، من دفاع میکنم، شما میبینید بهتون آموزش میدم. اما اگر شما توی خونه کسی نبود آروم حالا بهتون مشت بزنه، مثلا پدرتون، برادرتون، خواهرتون، رفیقتون که تمرین بکنید، یه دوتا میتونید نودل بگیرید، میتونید دوتا برش تاتمی اگر اضاف دارید توی خونه استفاده بکنید، دو تا بطری آب معدنی میتونید بدید به دست داداشتون اگر میترسه آسیب ببینه، یا شما میخواید ایمن‌تر باشه که مثلا نکنه دستش بخوره توی صورتتون یا ضربه رو اصلا بلد نیست، دست خواهرتون، دست پدرتون، هر کسی که توی خونه هست، و بهش میگید که با حالا اون بطری، با نودل، با هر چیزی که میشه، مثلا بطری آب معدنی باشه، میتونه سر بطری رو بگیره و مثل حالت مشت بگید باهاش صورت شما رو بزنه، به همین حالت و شما دفاعایی که من بهتون آموزش میدم رو انجام میدید به همین صورت. دیگه ما اگر اینجوری تمرین کردیم شما گیج نشید. اگر کسی نبود که مثلا اینطوری بهتون مشت بزنه، از این راهکار استفاده کنید. دستکش رو رضا بپوش. حالت اول دفاعیمون، گاردمون رو گرفتیم، مشت داره به سمت ما میاد، تشخیصش دادیم، میخوایم دفاع کنیم. حالت اول اینه که با کف دستمون یک کمی ضربه رو منحرف میکنیم به این حالت. ببینید این گاردمه، اینطوری نمیشه، این اشتباهه، از اینقدر دیگه نباید بیشتر بره، باید سریع هم برگرده به این حالت. اینطوری نمیشه، ما آرنجان باز نمیشه به این حالت. خب ضربه جب بزن، ببینید
به چه حالت اجرا میکنم؟ اون محکمترین ضربه‌ش هم بزنه، من اگر این دفاع رو درست انجام بدم همینقدر کافیه. ضربه منحرف میشه، نمیخوره. محکم بزن. بیا ببینید نمیخوره. من فقط اینقدر دستمو دارم میارم. پس فکر نکنید باید دستتون تا اینجا بره پایین که شما بتونید دفاع بکنید، شما بتونید خلاص اون ضربه رو رد بکنید. فقط همین. سعی کنید برای هر ضربه‌ای که به سمتتون میاد، برای دفاع کردن، برای رد کردنش از دست موافقش استفاده بکنید. خیلی بهتره. اینطوری با دست دیگرش اگر خواست ضربه بزنه، دست دیگرتون هست، یا با همون دست باز، یا با دست دیگرت، با همین دستتون هم باز میتونید دفاع بکنید. یک، ببینید وقتی دستم کم بره بیاد میتونم باز ازش استفاده کنم و ضربه بعدیم رو من بزنم که حالا اینها رو کار میکنم. پس از دست موافق استفاده میکنیم برای رد کردن. ببینید همین آروم آروم آروم. ببینید اینجا رو اگر من با اگر با دست مخالف دفاع کنم، این بر صورتم آزاده و ضربه میخوره. حالا ضربه مشت مستقیم میخوره، هوک میخوره، حالتهای مختلف میتونه ضربه بخوره. دیگه توی خیابون که هیچ قانون نیست، همه جوره ممکنه ضربه بخوره. اگر چیزی تو دستش باشه، سلاحی داشته باشه، با اون بزنیم. خب پس با دست مواب. 1 2. خب بیا از این زاویه اجرا بکن. بیا 1 2. ببینید پایین اومدن دستم رو توی این زاویه بزن. ببینید 1. اینجا شما دیگه ضربه مشت رو به خوبی یاد گرفتید. میتونید دستتون رو باز بگیرید جلوی صورتتون که بتونید هم خوب دفاع کنید، هم هر وقت خواستید بزنید دستتون رو مشت میکنید، ضربه میزنید، دوباره میاد روی حالت گاردتون. اگر هم دوست داشتید دستتون رو مشت بکنید. خب بریم. 1 2 1 2 1 2. این شد رد کردن. بسیار ساده. حالا یه مدت که کار کردید به این شکل کار بکنید. یه ضربه رد میکنید، بعدش دستتون جمع کن. 1 و 2. یه جواب هم میدید. 1 2. یا 1 2. 2 تا ضربه هم جواب میدید. به این شکل میتونید بذارید توی برنامه تمرینیتون که خاصی تمرین بکنید. بعد از اینکه ساده یاد گرفتید با ضربه ترکیبش بکنید. یه ضد حمله هم بزنید. بیا 1 2 1 2. سریع میتونید همزمان هم بزنید به این شکل. خب حالا این شد رد کردن. میریم سراغ سد کردن، یا به اصطلاح بهش میگن بلاک کردن. توی حالت بلاک کردن ما چند تا حالت داریم. این حالت قبلی که بهتون آموزش دادم توی چندین رشته رزمی استفاده میشه. توی کیوکوشین استفاده میشه، توی کیک بوکس استفاده میشه، بوکس هست، مویتای هست، توی رشته‌های مختلفی استفاده میشه. توی حالت سد کردن یه حالتی توی بوکس هست که با تیغه مشت با ساعد میان بلاک میکنه. حالا من دستکش ندارم. دستکش که داشته باشم یه فضای بیشتری رو میگیره، همینطوری جلوی ضربه رو میگیره. با دست دیگه ببینید به این حالت با تیغه دستکشی. حالا بزن تو ساعد، مثلا بزن بالاتر، همون بالا بزن. ببینید ساعد رو میارن جلوش. این گاردمه. ببینید 1 1. حالا اون دستت توی این زاویه. ببینید فقط ساعد رو میارن جلوش به همین اندازه. این نیست، این نهایتش. حتی اگر نزدیک‌تر باشه بهتره. بزن. بیا با دست دیگرت هم بزن. با ساعد. برای پایین تر مثلا باشه بیشتر با ساعد دفاع میشه، چون اگه دست رو بیاریم بالا دنده آزاد میشه، میتونه ضربه بزنه. حالا مثلا ضربه اول رو ضربه کراس میزنه، جمع کرد، از همینجا بادی شات میزنه و دنده هامونو میزنه. بهتره که تا همین اندازه انجام بشه. ولی این دفاع یه باگ توی خیابون داره. اینکه این قسمت دست ما عصب هست و بسیار حساس. اگر شما جلوی یه نفر با دست خالی بخواید مشت رو اینجوری دفاع کنید، دستتون کامل فلج میشه. پس توی خیابون کارایی نداره. توی حالا اگر یک رشته رزمی کار میکنید که دستکش دارید، میتونید استفاده بکنید و جلوی ضربه ها رو سریع بگیرید و جوابم بدید. بیا 1 2 1 2. خب بریم 1 2 همزمان دفاع و ضربه. بعدش میتونید حالا حالتهای مختلف رو بهش اضافه کنید. یا 1 2. سریع میریم تو. با تغییر زاویه و جابجایی ها میتونید ترکیبش بکنید. خب در ادامه در مورد جابجایی تغییر زاویه ها یه 2 تا نکته میگم که راحت بتونید باهاش انجام بدید. حالت بعدی بلاک کردن، مسدود کردن اینه که با کف دستمون این کار رو انجام میدیم. ضربه جب بزن.
ببینید همین حتی یک کف دستم میره جلو. داریم محکم بیا بقید صورت. همین مدیریتش میکنیم. یکم هم میتونیم سرمون رو بکشیم آقا. خیالتون راحت ده باشه. حالا برای دست دیگرمون هم باز به همین شکل مسدودش میکنیم با کف دست. میتونیم اینجا مدیریتش کنیم. ولی به نظر من اگر میتونید شرایط اونجا مهیا بود از رد کردن استفاده بکنید تا این بلاک کردن ها بهتر جواب میده. بریم 1 2 1 2 1 2 1 2 دست صورت محکم 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. اینجا با دست موافق سعی کنید انجام بدید. از این سمت بزن باز 1 2 1 2 1 2 1 2. خب این هم شد بلاک کردن با کف دست. و اگر مشت مستقیم برای قسمت شکم بود با آرنجمون ردش میکنیم به این شکل که باید مشتمون کنار صورتمون بمونه و با داخل آوردن آرنجمون و کمی چرخش بدنمون ضربه حریف رو رد کنیم. نباید مشتمون رو بیاریم پایین که دفاع صورتمون خالی بشه. بعضی از حریفا ضربه الکی برای قسمت شکم میفرستن و وقتی ما دستمون اومد پایین به قسمت صورتمون سریع ضربه میزنن. پس فقط با آرنج هامون و ساعدمون ضربه های پایین رو رد میکنیم. حالا چطوری با جابجایی و تغییر زاویه انجامش بدیم؟ خیلی راحت. ضربه داره میاد، من دارم جابجا میشم، همراه با جابجایی رد کردنم هم انجام میدم، همون رد کردن کوتاه. خیلی مواقع با جابجا شدن اصلا ضربه به ما نمیخوره، نمیخواد بلاک هم انجام بدیم. این دیگه برای ایمنیه. نزدیکمونه مثلا من تا دارم جابجا میشم ضربه رسیده، اینجا رد میکنم میرم. خب با تغییر زاویه که حالا اینا رو کار میکنه. پس خیلی راحته، یعنی اصلا سخت نگیرید خودتون رو گیج کنید. با انواع تغییر زاویه با دست دیگه بزن، با انواع تغییر زاویه هایی که کار کردید، با انواع جابجایی ها میتونید کار بکنید. بیا دوباره با داخل رفتن، با سمت بیرون رفتن میتونید کار بکنید. توی تمریناتتون بذارید، فقط ثابت کار نکنید. با حالا دوستتون، خانواده، هر کسی تمرین می‌کرده ثابت کار نکنید. دورش بچرخید، ببینید ضربه بزن، ببینید 1 2 ضربه که میاد دفاع کنید، بچرخید، دفاع کنید، برید عقب، جابجا بشید به سمت عقب، به سمت صورت هم بزن. ببینید با رد کردنش بیا من فضا میخرم که برم جلو. حالا اینجا دیگه فضا دستم، شما گاردتون رو میگیرید، میرید داخل، آروم کار بکنید. اینا رو اصلا قرار نیست مثل توی فیلم ها بخواید خیلی سریع بزنید و جابجا بشید و برید پشت سر حریف. و فقط ساده با جابجایی‌های ساده به طرفین چیزایی که یاد گرفتید، حالا یه رد کردن، یه بلاک کردن بهش اضافه بکنید. خیلی ساده. به ضربه ها که به سمتتون میاد با دقت نگاه کنید. وقتی میاد به دقت ببینید تا چشاتون عادت بکنه به ضربه، ترستون از ضربه بریزه. به این حالت، حالا اگر ضربه نبوده جسمی بود به جسم نگاه بکنید، کلا به حالت بدن کسی که روبروتونه نگاه بکنه که قشنگ بتونید سرعت آنالیزتون هم ببرید بالا تا بدن تکون میخوره حالتش رو متوجه بشید. خب این شد از رد کردن و مسدود کردن. در ادامه هم با اینا کار داریم. توی یه سری از حالت ازش استفاده میکنیم. توی ترکیب کردنشون بهتون میگم که چطوری استفاده بکنید ازشون. این برای شروع بود. حالا حالت دوم دفاع کردنمون، روش دوم، اسلیپ کردن به این شکله. ببینید دو تا حالت داره، یکی با چرخش پاهاست، یکی بدون چرخش پاهاست. حرفه‌ای‌ها اکثرا چرخش پا رو انجام نمیدن چون زمانگیره و میخوان سریعتر ضربه بزنن، سریعتر حمله بکنن. حالا شما به هر دو حالت تمرین میکنید. اسلیپ به چه صورته؟ فرض کنید یک خط مستقیم از صورتتون، از وسط صورتتون رفته به سمت جلو. این خط مستقیم به اندازه یک مشته. به این حالت شما باید از این مشت فاصله بگیرید به طرفین. سرتون رو از مسیر این خطی که گفتم روبروتونه خارج بکنید.
برای شروع که میخواید تمرین کنید، مثلا یک دیواری روبروتونه، میتونید حالا یا ستون یا حالا هر چیزی، کیسه بوکس اگر دارید، یک دایره‌ای نقاشی کنید اندازه مشت روبروی صورت خودتون. حالا اگر یار تمرینی دارید که دیگه همون روبروی یار تمرینیتون بایستید. خب این دایره اینجاست. فرض کنید من روی دیوار یه دایره کشیدم اندازه یه مشت. ببینید باید اینقدر به سمت طرفین برم، به حالتی که الان خدمتتون توضیح میدم، که از جلوی این خط خارج بشم. این یعنی اگر توی این خط یه مشتی بیاد به سر من نمیخوره. گفتم که یک حالتی فقط با چرخش بالاتنه هست، با جابجایی بالاتنه هست بدون پیچش پا، یک حالتی با پیچش پاها هست. اول حالت بدون چرخشش رو میگم چون بهتر میتونید درکش کنید و بعد با چرخش پا. خب ضربه مشت داره توی این خط میاد به سمت صورت من. ببینید من چی کار میکنم. الان من میخوام اسلیپ کنم به سمت چپ و میشه اسلیپ کردن برای خارج شدن از جلوی ضربه مشت راست حریفم. ما میتونیم به سمت داخل یک ضربه هم اسلیپ کنیم. مثلا ضربه دست راست داره میزنه، میتونیم به سمت داخل هم بیایم اسلیپ کنیم، ولی بعدش ممکنه ضربه دست بعدی رو بخوریم، حالا به صورت آپرکات، به صورت هوک، به صورت مشت مستقیم. ولی اگر به سمت بیرونش اسلیپ کنیم دیگه با دست دیگرش نمیتونه با ما ضربه بزنه و ما اینجا برتری داریم، میتونیم ضربه های خیلی خوبی بزنیم. اسلیپ کردن خیلی با ضربه ها ترکیب میشه و باعث میشه که هم ما ضربه نخوریم، همین که بعدش بتونیم یه ضربه سنگینی که به خاطر اون پیچشی است که میخوایم برگردیم از حالت اسلیپ به حریفمون وارد کنیم. خب پس میخوام به سمت خارج ضربه دست راست حریفم برم. حالا بریم برای اجرا کردن. میخوام برم به سمت چپ. باید شونه سمت راستم رو به سمت زانوی پای چپم نزدیک کنم، با یکم نشست روی پای چپم، پایی که میخوایم به سمتش حرکت کنیم. ببینید به این حالت. ببینید حالا سرم از مسیر اون ضربه خارج شد. یه سری افراد هستن میخوان اسلیپ کنن، خیلی دیگه بدنشون رو به سمت چپ و راست میبرن، خیلی خودشون رو میکشن. این کار اشتباهه. شما فقط به اندازه یک مشت، نهایتاً 2 تا مشت باید سرتون جابجا بشه. به این موضوع توجه کنید. خب اسلیپ کردن میتونه یکم با حرکت به سمت جلو هم باشه، به خصوص زمانایی که میخوایم با جابجایی انجامش بدیم و بعدش یک ضربه مثلا فوک بزنیم یا حالا ضربه های دیگه که در ادامه میخوایم کار بکنیم. خب من ضربه مشت مستقیم رو بهتون یاد دادم، دفاعش رو بهتون یاد میدم و بعد میریم حالا سراغ ضربه های دیگه و دفاع هاشون، چون معتقدم اگر یکی دو تا ضربه رو خیلی خوب بلد باشید، هم دفاعش هم اجرای خودش رو، خیلی بهتره تا کلی ضربه بهتون آموزش بدم همینطوری پشت سر هم و شما نتونید خوب اجراشون بکنید، دفاع هیچ کدوم هم درست بلد نباشید. به خاطر همین روی هر آموزش، روی هر حرکت کلی کار میکنیم، حالا به صورت اجراهای مختلفش، دفاعش، تا به خوبی مسلط بشید و بعد میریم سراغ فنون و تکنیک‌های دیگه. خب بریم سراغ اسلیپمون. میخوام از این محدوده خارج بشم. شونه سمت راستم به زانوی پای چپم نزدیک میشه، با یکم نشست روی پایی که به سمتش اومدیم. از مسیر خارج شدیم. حالا برمیگردم. با بدنم برمیگرده سر جای خودش. 1 2. گاردمونم حالا سر جاش. اینجا برای ایمنی بیشتر چند تا حالت دست میتونید بگیرید. حالت اول به این شکلی که همین گارد رو دارید میرید. ببینید. حالت دوم هد گارد دست میاد بالا ولی دیدتون رو کمتر میکنه. حالت بعدی اینه که دستی که سمتی هست که ما به سمتش اسلیپ کردیم، حالا ما به سمت چپ رفتیم، میشه دست چپ من میاد این طرف صورت، حالا با دستکش یا با مشت یا دست باز، دیگه بستگی داره به شرایطمون که اگر توی خیابون بودید دستتون باز باشه که بیشتر پوشش بده، اگر هم دستکش باشه که دیگه حالت دستکش. خب به این حالت میاد کنار سر و این دست هم بدن رو پوشش میده و برمیگردیم به این حالت. این شد اسلیپ کردن، از مسیر ضربه خارج میشه. خب حالا میخوایم به سمت راست اسلیپ کنیم. این بار سرشونه سمت چپ رو به سمت زانوی راست نزدیک میکنیم، همراه با کمی نشست باز به این حالت.
از این محدوده باید خارج بشیم مسیر ضربه. این بار داریم دفاع دست سمت چپ حریفمون رو انجام میدیم. این مشت مستقیم میخوره به سر من. حالا من اینجا با یک اسلیپ از مسیرش خارج میشم به این شکل. اینجا باز میتونم هدگارد برم ولی دیدم کم میشه. میتونم این دستم رو بیارم و بدن من پوشش بدم که اگر ضربه دیگه ای داشته بسته بشه. اینجا اگر آپرکات بود بسته بشه. خلاصه تمام حالت از خودم دفاع بکنم و از حالتهای دیگه هم که گفتم باز میتونیم اینجا استفاده بکنیم. فقط کافیه که یکم نشست و این سرشونه رو به سمت زانوی پای راستم نزدیک کنم به این حالت. ببینید این با گارد سادمه. خب پس به این حالت میتونیم اسلیپ به سمت راست رو هم انجام بدیم. حالا تک به تک اول تمرین بکنید. مسلط که شدی دیگه میگید یک، میاید بالا میرید دو، یک دو. میتونه دوتاش هم بچسبه به دوتا دستتون بچسبه به چونتون وقتی میری توی اسلیپ. به این حالت، به این حالت، به این حالت، به این حالت، یا هر دوتا هدگارد. یک دو، یا با حرکت این دست که میاد سمت مخالفش رو پوشش میده. یک، این دست میتونه باز باشه میتونه مشت باشه و دو، یک و دو. هر چقدر کار بکنید حرفه‌ای تر بشید به مرحله میرسید که کمتر میرید پایین و فقط به اندازه مشت میرید. یعنی حرفه‌ای‌ها رو اگر شما ببینید فقط به اندازه که مشت دقیقاً رد میشه. تازه بعضی وقتی یکم از ضربه دستی که داره میاد بغلش به سر اون حالا فایتری که داره دفاع میکنه برخورد میکنه. اگر توی خیابون هم باشه که دیگه حالا اکثرا شما با افرادی درگیر میشید که خیلی حرفه‌ای نیستن دیگه. خیلی راحت میتونید تشخیص بدید و خوب دفاع کنید. این هم از اسلیپ کردنم. حالا این اسلیپ کردن رو میتونید با جابجایی انجام بدید، با تغییر زاویه هم انجام بدید. مثلا حریف خواد به من ضربه بزنه، من میخوام اسلیپ بکنم. همزمان ببینید این یکی از دفاعی که میخوام در ادامه کار بکنیم. میخوام فقط اینجا نشونتون بدم یک و حالا دو. من میتونم ضربه بزنم یا نه پیچ چرخش کاملم نخوام انجام بدم. با این اسلیپ کردنم میتونم از اینجا با زاویه کمتری ضربه بزنم. خب این با فقط پیچیدن بدن بود. حالا ما میتونیم اگر میخوایم بعدش یه ضربه خوب بزنیم، ضربه سنگین بزنیم، یا بعدش میخوایم توی یو بریم، حالا یه هدفی داریم بعدش که به پیچش پا نیاز داره، میتونیم وقتی داریم اسلیپ انجام میدیم مثل ضربه مشت که داریم میزنیم پا رو هم بچرخونیم. وقتی دارم اسلیپ میکنم به سمت چپ انگار دارم ضربه کراس میزنم، ضربه دست عقب، ضربه مشت مستقیم دست عقب. به این حالت دیگه داره این شونه میاد داخل. فقط اینجا ما یکم نشستم داریم، یکم کشیدن خودمون به سمت این پا هم داریم. اینجوری نیست که فقط بچرخیم. به این حالت. خب اینجا ما دیگه دست رو نمیزنیم، همون پیچش پا رو داریم با حرکت بالاتنمون. بالاتنه که حرکت کرد پام باش میره به این حالت. این یه کاربرد دیگه هم که داره این حالت برای استفاده از اسلیپ و جابجاییه که بهتر بتونید توی جابجایی ازش استفاده بکنید. پس به هر دو حالت اسلیپ کار بکنید و تمرین بکنید که در ادامه باهاش کار داریم. باز با حریف اجرا میکنیم. حالا میخواد ضربه دست عقب به من بزنه، اینجا باز ببینید کارایش رو مثلا میتونم با جابجایی ترکیبش بکنم. وقتی که میخوام اسلیپم رو انجام بدم به سمت خارج دست، به سمت داخل دستم اگر مجبور باشید میتونید انجام بدید، ولی بعدش باید یه سری برنامه داشته باشید، مثل تبدیلش کردن به یو زدن و ضربه های به بدن و یه سری کارهای دیگه که در ادامه بهتون یاد میدم که بتونید مهارش بکنید و احتمال آسیبتون بیاد پایین. خب میخوام اسلیپ کنم، ببینید ضربه داره میاد، من میخوام اسلیپ کنم اینجا. من میتونم این پام رو همزمان با اینکه دارم میرم به سمتش بذارم به سمت جلو. اینجا حالا برتری با منه، میتونم بدنش رو بزنم، میتونم بیام بالا صورتش رو بزنم. با حالا دست دیگه هم که بهتون نشون دادم باز همینجا بود، یک به سمت خارج پاش، یک و دو. ببینید اسلیپ کردنمو میتونم با همون پیچیدن بدنم جابجا بشم. حالا هم به صورت نفوذی
هم به صورت کامل. دیگه اینجا شما به سمت هر پایی که رفتید باید با همون پا شروع بکنید به جابجایی. 1 2 1 2. اینجا چرخش هم بهش اضافه شد. اون پا وقتی جابجا شد ببینید پای اولم جابجا شد، چرخشش هم داشت و حالا پای دوم هم وقتی میخواد جابجا بشه فقط به این حالت نمیام بالا، یه چرخش هم باش داره که باعث میشه من تغییر زاویه بدم. ببینید 1 بیا 1 اومدم خارج بدنش 1 حالا هم جابجاییه هم چرخیدن. این پا میشه ستون. حالا برتری با منه. پس با تغییر زاویه ها میتونید به این شکل اجرا بکنید. در ادامه میخوام چند تا برنامه بهتون بدم برای تمرین کردنش توی پست‌های بعد، توی آموزش‌های بعد. پس الان فقط به اجرای سادهش توجه کنید. اگر تونستید با جابجایی اجراش بکنید با تغییر زاویه، اگر نه صبوری کنید. خودم براتون میچینم که چطوری جابجا بشی، چجوری اسلیپ کنید همزمان باش و یه سری ترکیبای آماده بهتون میدم که به خوبی توی بدنتون جا بیفته، نگرانش نباشید. این هم شد از اسلیپ کردنه. حالا میریم سراغ حالت سوم، کند کردن. کند کردن به این شکله که ما گاردمون رو گرفتیم جلوی حریف وایسادیم. بسیار ساده است، بسیار ساده است. اینجا شما وقتی ضربه داره به سمتتون میاد، بیا دستت رو نگه دار. شما فرض کنید این ضربه الان خورده به صورت. خب اینجا یعنی من اگر اینجا وایسم میخوره به صورتم، درسته؟ این ضربه الان داره میخوره به صورتم. باید وزنمون رو ببریم روی پای عقبمون. ببینید اینجوری نیستا، اینجوری به کمرمون فشار میاد و میخوایم برگردیم هم سخت میشه. با بدنمون میریم روی پای عقب. یک کم حالا اگر بالا تنمون رو بکشیم عقب عیبی نداره. و به این میگن کند کردن. نشستن روی پای عقب یا از محدودیت ضربه خارج شدن. بیا 1. ببینید الان روی پای عقبم. بیا 1. این حالتی که من روی پام میرم رو دقت بکنید. بیا 1. ببینید یکم هم از بالا تنم کمک میگیرم ولی اینجوری نیستم. از هر دوتاش کمک میگیرم. کم از این حالت کمک میگیرم. بدنمو میبرم، خودش فضا میخره. یکم هم بدنمو میکشم برای ایمن‌تر کردن. بریم. بیا. وقتی داره ضربه به سمتم میاد، وزنمو انتقال میدم روی پای عقبم و یکم هم بدنمو میکشم آخر. حالا اینجا من براتون یه جوری دفاع رو چیدم که بتونید به خوبی استفاده کنید. مثلا بلا کردنی که اول بهتون یاد دادم رو اینجا وقتی دارید میکشید عقب میتونید اگر ضربه داشت میرسید بیاید استفاده کنید از اول. بیا به این حالت. بیا ایمن‌ترش میکنم. فضای بیشتری دارم و خیالم راحت‌تر. 1 و 2. حالا بعدش میتونم ضربه بزنم به حریفم. وقتی برگشتم سریع برمیگردم دیگه. 1 و 2 ضربه بزنم. خب 3 تا دفاع رو با هم کار کردیم. به این موضوع توجه کنید که این نشست ما اینجوری نیست که خیلی بریم پایین. یه 10-15 درجه نهایتاً 30 درجه ما نشست داریم. از نمای روبرو ببینید همین. خب توی حالتهای مختلفی که براتون اجرا کردم امیدوارم که به خوبی یاد گرفته باشید. حالا این 3 تا دفاع رو شما میتونید با هم ترکیبی اجرا بکنید. مثلا اسلیپ کردن رو وقتی دارید انجام میدید شما میتونید از بلا کردن هم باهاش استفاده کنید. وقتی دارید اسلیپ میکنید به سمت این طرف ببینید میتونید ردم بکنید با این دستتون برای اینکه خیالتون راحت باشه. وقتی دارید به این سمت اسلیپ میکنید میتونید با این دستتون هم رد بکنید. درسته؟ حالا وقتی دارید کند هم میکنید که نشونتون دادم میتونید همزمان با کند کردنتون ردم بکنید. درسته؟ ببین خب حتما روی این 3 تا دفاع خیلی وقت بذارید با جزئیات ریز و درشت اجراشون بکنید. سعی کنید با جابجایی با تغییر زاویه اجراشون بکنید. فقط توی حالت ثابت وای نستید. حتما اگر شرایطش رو داشتید از کسی بخواید که به همون شکلی که گفتم باهاتون تمرین کنه. اگر نه تصور کنید داره مشت میاد و در مقابلش دفاع رو انجام بدید. تمرین بکنید و مسلط بشید. بعد بیاید سراغ قسمت بعد تا روی دفاعهای بیشتری و ترکیبشون با هم دیگه
کار بکنیم. سپاسگزار میشم اگر با لایک کردن و نظر دادن از ما حمایت کنید. یادتون نره. جاوید باشید.